We are live. سلام صبح بخیر کورتیس. Salam Sobaher, Farshad. برنامه سه‌شنبه با فرشاد به صورت زنده در حال پخش هستش. از همراهی شما مانند همیشه تشکر میکنیم. شما میتونید از طریق فیسبوک، یوتیوب، توییتر و تلگرام پرسش‌های خودتون رو با ما در میون بذارید اینجا و اینکه امیدوارم که تعطیلات خوبی رو پشت سر گذاشتید. الان ساعت 9 صبح به وقت ساحل غربی آمریکاست و 8:30 شب به وقت ایران. دو در واقع ایونتی رو پشت سر گذاشتیم، یکی شب یلدای ایرانیان بوده و دیگری مراسم کریسمس. امیدوارم که بهتون خوش گذشته باشه. Curtis, we had two big events last week. One was the Yalda night for Persian and the Iranian, and the other was Christmas, which was last day. And I hope you had a good time. I hope you had a good time as well. Okay, it was great. Thank you. Great. Okay. I hope our viewers also are enjoying the holiday season, although I know many have obstacles to that. I hope they're doing their best. کورتس میگه که من هم امیدوارم که هرچند موانعی ممکنه وجود می داشته، اما امیدوارم که بینندگان ما هم اوقات خوبی رو در این هفته گذشته داشته بودن و ما منتظر دریافت پرسش‌های شما هستیم. Curtis, the first question. Okay, you have questions prepared? Yes, I did receive it through Telegram because I prepared it and I can share it with you. Well, let people know that we want their questions, and they can share them on lots of places, right? YouTube, Facebook, Telegram. Yes, already I told them, but I can confirm it. بینندگان عزیز ما میتونید از طریق یوتیوب، فیسبوک، توییتر، تلگرام پرسش‌های خودتون رو با ما دریافت کنید. Great. So your first question, I'll read the English. What's the age out in an immigration visa application? پرسش اول اینه که در ویزاهای مهاجرتی مسن شدن فرزندان به چه معناست؟ Right. So a visa applicant goes from being a child to an adult when they are 21 years old, but there's something called CISPA, C-S-P-A. ویزاهای مهاجرتی که کودکان جزء افراد زیر مجموعه پرونده هستند، زمانی که سن اونها از 21 میگذره دیگه به عنوان کودک اون پرونده تلقی نمیشن، بلکه افراد در واقع دارای سن قانونی هستند که اون پرونده، ولی مصوبه‌ای وجود داره که میتونه از گذشت زمان که باعث میشه که این افراد یعنی واجد شرایط بودن دریافت ویزا رو از دست بدن رو میتونه حمایت کنه و پشتیبانی کنه. There's a website that has what's called a CISPA calculator, Child Status Protection Act calculator. در وبسایت یک وبسایت لینکی وجود داره که در واقع محاسبه این عمل رو اونجا میتونید انجام بدید. با وارد کردن اطلاعاتی میتونید محاسبه بکنید که آیا این در واقع مصوبه CSPA میتونه گذشت سن قانونی فرزندان یک پرونده رو در واقع چیز کنه، مورد پشتیبانی خودش قرار بده. So to see whether or not a child is still eligible as a child in a category, you just go to this website, CISPA calculator, and enter these 4 dates. در این وبسایت 4 تاریخ مهم رو باید وارد بکنید
اون محاسبه لازم رو برای شما انجام بده. Great question. Oh. Okay. You have Then another question? another question you already answered: how to protect a child immigration visa application from aging out. Right. So usually the sooner the interview, the better. خب let me translate it first. پرسش دوم در ارتباط با این مسئله گذشت سنی کودکان یک پرونده مهاجرتی به این شکل که چگونه میشه فرزندان زیر 21 سال رو که نزدیک به محدوده سنی هستند از شرایط در واقع این موضوعیت گذشته سنشون مستثنا کرد. پاسخ کوتاهش اینه که هر چقدر که این مصاحبه سریعتر برای شما انجام بپذیره، خب این امکان رو میده که شما بتونید از این یعنی جلوگیری بکنید از گذشت سنی و جلوگیری بکنید از این که دیگه کودکان یک پرونده از گذشت واجد شرایط بودن مسئله مهاجرتیشون جلوگیری بشه. در نتیجه انجام مصاحبه برای این نوع پرونده ها خیلی حیاتیه. هر چقدر که زودتر اینترویو یا مصاحبه انجام بشه میتونن این کار رو انجام بدن. میتونه یعنی در واقع پرونده میتونه خودش رو در قبال این گذشت زمان محافظت بکنه. Oh, you have another question here in English. How much is cash amount limit for the first entry and on each entry? آیا محدودیتی در مقادیر نقدی در هنگام ورود برای اولین بار و یا هر بار هنگام ورود وجود داره؟ یعنی مبلغی که یک نفر میتونه با خودش همراه داشته باشه، آیا محدودیتی هنگام ورود به آمریکا در بر داره؟ Great. So there is not a limit on the amount of cash you bring into the United States. You can bring suitcases full of cash if you like. However, you must disclose it if it's more than $10,000. پاسخ به این سوال به این شکله که هیچ محدودیتی برای مقدار نقدی که یک نفر میتونه با خودش همراه داشته باشه وجود نداره. اما اگر این مبلغ بیش از $10,000 حتما باید به مامورین گمرک مرزی اطلاع بده. یعنی یک نفر حتی میتونه یک چمدون پول با خودش بیاره، اما به شرط اینکه اگر بیش از $10,000 حتما باید به مامورین مرزی و گمرکی ایالات متحده آمریکا اطلاع بده. So if a family is traveling together and it's 10 people in the family, you can't say each of them have 1,000. You have to do the declaration. اگر چنانچه یک خانواده یعنی به صورت خانوادگی وارد ایالات متحده میشوید، امکان این که بگید که هر شخصی میتونه با خودش $10,000 داشته باشه، یعنی جمع افراد خانواده رو با این $10,000 نمیشه سنجید و باید هر کدومشون اگر بالای $10,000 پول همراهتون هست به صورت خانوادگی باید اطلاع بدید. Okay. So, oh my gosh, no questions from the audience today, just Farshad's questions. Yes. because already I think that because of the holiday they prefer to pull their questions on Telegram to me. Yeah, okay. So for how long an immigrant is allowed to transfer his money, capital to the US, what is the maximum amount and will it be taxed? پرسش چهارم ما اینه که مهاجرین جدید در چه مدتی میتونن سرمایه خود رو وارد آمریکا بکنن؟ آیا مالیاتی به اون تعلق میگیره و یا محدودیتی برای مقدار اون وجود داره؟
whenever you're asking a tax question, that's not a question for an immigration attorney. That question needs to go to a tax attorney or an accountant. برای هر زمان که بحث مالیات پیش میاد دیگه مسئله مهاجرتی نیست بلکه مالیاتیه و باید برای دقیق تر دونستن این مطلب از وکلا و یا اشخاص مطلع در امور مالیاتی پرسش داشته باشید. حتما این مطلب رو با زمانی که خواستید سرمایه خودتون رو وارد آمریکا بکنید حتما مطمئن بشید که از طریق افراد ذی‌صلاح در واقع راه و چاره این رو پرسجو کرده باشید. Okay. I'll read the English. Question 5 is, if the spouse of a U.S. citizen decides to get divorced after getting a green card, will the green card be endangered or be revoked? پرسش بعدی در واقع مطرح شده اینه که اگر همسر شهروند آمریکایی که کارت سبز خود را به تازگی دریافت کرده باشه میتونه تصمیم به جدایی و طلاق بگیره و اگر چنین کاری را انجام بده آیا گرین کارت یا همون کارت سبز ایشون مورد در واقع خطر ابطال قرار میگیره یا خیر؟ Usually no, but it depends upon whether the marriage was entered into in good faith or bad faith. به صورت معمول این گرین کارت تحت معرض در واقع ابطال قرار نمیگیره مگر اینکه شرایطی رو در واقع ایجاد بشه که سوء نیتی در اون ازدواج و سوء نیتی در ارائه مدارکی که برای دریافت گرین کارت ارائه داده باشه محرز بشه. یعنی بسته به این داره که اون شرایط به صورت سوء نیت تلقی بشه یا خیر، ولی به صورت کلی خیر. Curtis, what is the good faith and what is the bad faith in that case? Well, to petition your spouse, you have to intend to build a life together. If the intention is instead just to gain the immigration benefit, that's unlawful. اوکی، من پرسشم این بود که چه میزانی برای معیار، یعنی چه معیاری برای این تلقی میشه که در واقع یک ازدواجی بر اساس سوء نیت یا حسن نیت تلقی بشه. پاسخ کورتیس این بود که وقتی که دو نفر با هم ازدواج میکنن با این نیت که میخوان یک زندگی مشترکی رو با هم در واقع بسازن، یعنی به اون صورته. اگر در غیر این صورت باشه به صورت نیت حسن نیت تلقی نخواهد شد. For example, Curtis, if somebody wants to, wants to get divorced immediately after entry, it will be considered as a bad faith. It depends upon the facts. Sometimes people enter the U.S. and then something happens and the relationship dissolves. And if that's the situation, then it's okay. But you can't fake this, okay? Mm-hmm. We only want, for our clients, we only want people who are legitimately wanting to build a life together if they're petitioning for their spouse, because otherwise you are on a dangerous road. Mm-hmm. من پرسشی که مطرح کردم این بود که با فرض اینکه شخصی به محض ورود به عنوان همسر شهروند آمریکا به محض ورود تصمیم به جدایی بگیره، آیا به عنوان سوء نیت پاسخی که کورتیس داد به این شکله که اگر شرایط در واقع دو نفر به شکلی باشه که این دو نفر نخوان با هم به هر ترتیبی دیگه ادامه راه بدن، مشکلی نیست. ولی اونجا مشکل ایجاد میشه که در ابتدا با نیت این باشه که در واقع اون شرایط ازدواج به شکلی که
معتبر نبود اگر روی کاغذ باشه، در نتیجه اون یعنی در مسیر خطرناکی میتونه قرار بگیره. I'm glad you brought this up because I want people to understand how serious it is. باید متوجه باشید که این مطلب خیلی مهمیه. Just in September, 2 months ago, someone is going to prison over this. It was someone that had organized 600 fraud marriages and had charged $20,000 a piece. Well, now that's not going to work out, you know. ببینید این مطلب تا اونجا اهمیت پیدا میکنه که درست سپتامبر گذشته شخصی به خاطر فراهم کردن 600 ازدواج در واقع غیر واقعی و یعنی با نیت بد در واقع کشف شده که چون در زندان به سر میبره، با ضمن اینکه باید دوره زندانی خودش رو سپری کنه مبلغ $20,000 هم جریمه شده. So far 7 defendants had pleaded guilty as of September. که 7 مورد اونها گناهکار تشخیص داده شدن. Pretty crazy. So okay. Question from Telegram. I'll do the English. I'm in the process of administrative processing, AP, and I changed my passport. I got the new passport today. What exactly should be done now for the passport audit? I'm also the Abu Dhabi embassy. خب سوالی که مطرح شده اینه که شخصی پرسش داشتن که بعد از مصاحبه در مرحله اداری اپ قرار داشتن و پاسپورتشون رو جدیداً تحدیث کردن. دقیقاً باید چه کاری انجام بدن؟ So basically there are 2 options and either are okay. I didn't finish it. ایشون سفارتی رو که تعیین کردن سفارت ابوظبیه. Okay, go ahead. There are 2 options and either option is okay. 2 گزینه وجود داره. You can email the embassy now and let them know that you have a new passport and include a copy of the bio page of the passport as an attachment. میتونید صفحه مشخصات فردی خودتون در پاسپورت رو مستقیم به سفارت ایمیل کنید و اطلاع بدید که پاسپورت جدید رو دریافت کردید. Or you can wait until you get clearance. I'm assuming that you're in DS-5535 AP because there's 2 different kinds of AP. But if you're in the national security vetting AP, you can wait until you get clearance, which could take a long time. چون مراحل اداری پس از مصاحبه به 2 صورته. اگر ما با فرض اینکه شما فرم DS-5535 خودتون رو تسلیم سفارت کرده باشید، میتونید منتظر باشید هر وقت که کلیر شدید و هر وقت که ایمیلی دریافت کردید که دوره مرحله اداری شما به پایان رسیده، در اون زمان این پاسپورت ها رو برای سفارت بفرستید. I don't think that there is a benefit or a detriment, good or bad, for either way. حالا در واقع فرستادن پاسپورت اگر چنانچه هنوز در مرحله اداری پس از مصاحبه شما به پایان نرسیده باشه، اتفاق جدیدی رو در پرونده ایجاد نمیکنه. Great. Oh, another question from Telegram. We have been in the AP stage for 9 months. I wanted to know if there is another interview later. Oh, do you read the tax documents of the new year or anything else? پرسشی که مطرح شده گفته که we have 9 ماه هستش که در واقع در مرحله اداری قرار گرفتن. میخوام بدونم که آیا مصاحبه دیگه در پیش خواهد بود؟ آیا لازمه که مدارک مالیاتی رو برای سال جدید تجدید بکنم یا کار دیگه باید انجام بشه؟
Okay, so for the first question, it keeps going. Well, there's 5 questions there. One at a time usually is best. So for the first question, there is usually not a second interview. That is very rare. به صورت خیلی خیلی به ندرت گاهی اوقات اتفاق میفته که سفارت ترتیب مصاحبه دوم رو برای یک متقاضی ویزا درخواست میکنه، ولی اصولاً با یک مصاحبه کار یعنی به اتمام میرسه، یعنی کار مصاحبه به اتمام میرسه. It was common during the Trump administration during the travel ban, but not since 2021. از سال 2021 این اتفاق به صورت خیلی به ندرت افتاده، ولی در زمان ریاست جمهوری آقای ترامپ به وفور، یعنی افراد باید مصاحبه دوم رو هم انجام میدادن. Okay, here, let's skip to this. Or will it be issued and finished? And what about the time passed since the medical? I'm going to skip to this last question because I understand it. The visa can only be issued for a period of 6 months past the medical. So if the medical exam was done over 6 months ago, you will need a new medical. ببینید ویزا زمانی صادر میشه که مدارک پزشکی شما حداقل 6 ماه در واقع از 6 ماه نگذشته باشه. اگر چنانچه 6 ماه از تاریخ ریپورت پزشکی یک متقاضی گذشته باشه، حتما نیازمند به تجدید آزمون پزشکی داره. Okay. Curtis, the first part was about the tax. He or she was asking that do they need to send new tax documents to the embassy for the last question? Only if the embassy asks for it. یه قسمتی از پرسش در واقع قسمت قبلی این بود که آیا باید مدارک جدید مالیاتی رو به سفارت ارسال بکنیم؟ پاسخ اینه که اگر سفارت درخواست کرده باشه بله، در غیر این صورت لازم نیست. I saw this question. I have a pending H-1B application in AP. If I get married, can my wife initiate a visa application while I'm waiting for my visa? I'm going to go ahead and say the answer so you can translate both. Well, I'm not going to say the answer. I don't know the answer to that question. I don't handle H-1B visa applications. I recommend that you consult with an attorney that handles H-1B visa applications. آقای امیرحسین سوالی مطرح کردن که یک اپلیکیشن در حال تحقیق H-1B دارن. اگر که بخوان ازدواج کنن میتونن همسر خودشون رو در واقع وارد این پروسه ویزا بکنن. پاسخ اینه که به دلیل اینکه ما ویزای H-1B رو در واقع انجام نمیدیم، بهتره که با وکیلی به سوال بفرمایید که این گونه پرونده ها رو در واقع پیگیری میکنن. Farshad, can you translate this for me? Yes. Okay. If somebody was interviewed in the embassy, do they need to resend all the documents again to the embassy after interview? No, you mean after clearance? No. See that just assume that if somebody was interviewed and he is in an app. AP, yeah. Okay. So do they need to resend the documents after the first interview or no need? Okay. If you attend an interview, you're given a notice, a 221G notice that says what you need to do. If it says that you need to submit documents, you need to submit documents. If it doesn't say that, then you don't submit documents. خانم گیسو، شما سوالی که مطرح کردید به این شکله که بعد از مصاحبه اصولا به شخصی که مصاحبه میشه یک برگه‌ای داده میشه اگر ویزا در اون لحظه صادر نشه که به عنوان رفیوزال لتره
که اصولا 221 جی هست. در اون اگر چنانچه مدارکی از سوی افسر پرونده درخواست شده باشه، در اون نامه به شما اعلام میشه که این مدارک مورد نیازه. در غیر این صورت ارسال مجدد مدارک اگر چنانچه مورد درخواست سفارت نباشه لزومی نداره. To kind of recap a general rule, do not send an embassy documents unless they are requested. اگه بخوایم یه حالت کلی رو در نظر بگیریم، هیچ مدرکی رو اگر از متقاضی درخواست نشه لزومی برای ارسال مجدد نیست. هر آنچه که میخواهند رو باید داد و هر آنچه که میپرسند رو باید پاسخ داد. Okay, great. Thank you for that question, Gazu. Okay, in English, it's what about DV 2020? Any news? پرسشی که هستش در ارتباط با برندگان لاتاری سال 2020 هستش. سوال کردن که آیا خبر جدیدی در ارتباط با این پرونده وجود داره؟ No, we are still waiting for the outcome of the appeal. همچنان ما منتظر دریافت و پاسخ دادگاه برای پرونده 2020 و حتی 2021 هستیم. Great. Did you have any more questions you brought with you today, Farshad? Because it looks like we don't have any audience questions right now. Yes. Okay. No. The next question is that is an alien able to change his or her name? Okay, I don't normally call people that were born in other countries aliens. That's US government language. چیزی که هستش اینه که کلمه ترجمه alien به زبان مهاجرتی به افرادی تلقی میشه که خارج از ایالات متحده آمریکا به دنیا آمده باشن. But the answer to the question is yes. Green card holders can change their name in the U.S. They do that through the local county and state, not the federal government, but the local county government. یعنی افرادی که دارای گرین کارت هستن میتونن از طریق اداره‌های دولتی و اداره‌های دولتی ایالت و بخشی که در اون زندگی میکنن اقدام به تغییر نامشون کنن. Another way to do it is to wait until you naturalize and do it automatically as part of the naturalization. راه دیگه‌ش اینه که منتظر دریافت گواهی شهروندی باشید، یعنی زمانی که میخواید برای شهروندی ایالات متحده آمریکا اقدام بکنید. تغییر نام یکی از گزینه‌هایی هست که در اون مرحله به شما داده میشه. Is it just for the green card holder or the permanent residence? I think anybody can, but I'm not. Who are you talking about? I mean, of course, a U.S. citizen can. No, I mean that he or she must wait to get the green card, or before getting green card, they can do that. Well, if you're just visiting the U.S., it doesn't make sense to do that. No, I mean, I'm not talking about the visitors. For example, just imagine that I enter to the U.S. and I am still in the process of the green card. I have not received the green card yet. Right. Don't. That would. I don't know if you can. Probably you can, but it would cause a complication that you don't want to cause. You don't want your name to be different than the name on your green card, because that makes your green card not helpful to you. من سوالی که مطرح کردم چون که توی تلگرام برای من فرستادن و اون اینه که آیا شخصی که وارد آمریکا میشه میتونه قبل از اینکه گرین کارت دریافت بکنه، یعنی به دستش برسه، نامش رو عوض بکنه؟ پاسخ اینه که به یک شکلی میشه این کارو کرد، اما توصیه هستش که این کار نشه، به خاطر اینکه فایده‌ای نداره که نامی که روی گرین کارت زده میشه با نام
واقعی در واقع مشخصات فردی متفاوت باشه. در نتیجه منتظر باشید تا اول گرین کارت رو دریافت بکنید، بعد از اون از طریق اداره‌های مربوط در ایالت و بخشی که دارید زندگی میکنید میتونید اقدام بکنید تا نامتون رو تغییر بدید. I received a question on Telegram that I want you to translate so I can answer. Is that okay? Okay. Someone told me, hey, I got a visa, but I'm going to wait till February or March to enter. Is that okay? شخصی سوال کرده که من ویزام رو دریافت کردم اما میخوام تا ژانویه یا فوریه منتظر باشم. آیا میتونم این کار انجام بدم؟ My answer is that it's very risky and dangerous. It's not what I would do. پاسخ ما اینه که این کار کمی ریسکیه، بهتون توصیه نمی‌کنیم این کار انجام بدید. At any moment, an immigrant visa can be revoked by the consular officer, by the embassy to where you cannot use it. به خاطر اینکه ویزایی که در پاسپورت، یعنی ویزایی که به متقاضی داده میشه تا زمانی که مهر ورود آمریکا بهش نخورده باشه، هر لحظه از طریق افسر و یا مبادی ورودی آمریکا میتونه مورد ابطال قرار بگیره. It's only paper. این تنها یک تیکه کاغذ روی در واقع ویزا قبل از اینکه مهر ورودی بخوره تنها یک تیکه کاغذ هستش. You do not have rights as a lawful permanent resident before you enter the US on the visa. و دریافت کننده ویزا یعنی صاحب ویزا تا زمانی که مهر ورودی آمریکا به ویزاش در واقع نخورده باشه نمیتونه توسط قوانین آمریکا مورد حمایت قرار بگیره. Further, something bad could happen that could make you ineligible for entry while you wait. البته اتفاق نادر و گاهی اوقات بعدم میتونه بیفته و اینکه قبل از اینکه دارنده ویزا وارد آمریکا بشه میتونن اون رو از در واقع واجد شرایط بودن دریافت ویزا در واقع خارج بکنن. That includes like examples would be the death of the petitioner. این در واقع به کسی که به پتیشنر هم هستش در واقع مربوط میشه. Another example would be a travel ban. The US president could at any time declare that certain nationals cannot enter the United States. مورد دیگه هم که هستش اینه که رئیس جمهور میتونه ممنوعیت‌های ورود رو در واقع ورود افراد رو به آمریکا اقدام بکنه. I watch the news. I don't know if the people following us watch the news, but the US and Iran right now, for example, have a lot of tension. ببینید مطمئن نیستیم که آیا شما اخبار رو دنبال میکنید یا نه، ولی روابط سیاسی دو کشور به حد کافی تنش‌زا هستش که میتونه اقداماتی رو در واقع ایجاد بکنه که دردسرایی برای ورود افراد در واقع فراهم بکنه. Yesterday I'm aware of 3 strikes that the US did against Hezbollah positions in Iraq and Syria that were supported by Iran. همین روز گذشته 3 حمله در واقع 3 حمله به مواضعی در منطقه انجام شده که این مواضع هر سه‌اش توسط حکومت ایران در واقع حمایت میشن و این به حد کافی تنش‌زا هست. I realize these countries have had tension frequently and a lot, and that's common, but you never know when it's going to escalate. ببینید روابط بین این دو کشور به صورت طبیعی هم در واقع تنش‌زا هست، ولی اینکه این تنش تا کجا و به چه اندازه عمیق و گسترده بشه رو کسی نمیدونه. Thank you. Do we have any more questions?
Curtis, you can talk about the new group lawsuit that already we. Okay, so we have two group lawsuits, and I don't know if I need to talk about them anymore because the first one has already been filed. I'm working on the opposition to the motion to dismiss now. من از کورتیس سوال کردم که اگر اطلاعاتی در ارتباط با شکایت گروهی که اخیراً در حال ثبت نام و حتی در حال پیگیری در دادگاه هستیم اگه اطلاعاتی داری به ما بده. شکایت اول که دفاعی رد درخواست دولت رو آماده کردیم و در حال پیگیری هستیم. And the second one, onboarding is completed, and we will be filing it in the Northern District of California. شکایت گروهی دیگری رو هم ما ثبت نام کردیم. در واقع در حال آماده سازی هستیم که در بخش شمالی کالیفرنیا در دادگاه ثبت خواهیم کرد. The goal is to file that by Friday, the 29th. Excuse me? The goal is to file that by Friday, the 29th. هدف ما اینه که در روز جمعه 29 دسامبر این شکایت رو ثبت کنیم. I think that may be the last of the affordable group lawsuits. We found that the demand for that was not what we expected. البته در ارتباط با شکایت گروهی که در واقع از نظر هزینه هم مقرون به صرفه هست و میتونه کمک رسون باشه در واقع در حال انجام هستیم. We're still going to do the best we can to use those lawsuits as leverage to get visas issued to our named plaintiffs. صرف نظر از تعداد کسانی که در این شکایات ثبت نام میکنن ما نهایت تلاش خودمون رو برای فراهم آوردن خواسته های ایشون در دستور کار خواهیم داشت. And we still offer individual mandamus lawsuits. در کنار این شکایت گروهی ما همچنان دریافت کننده تقاضاهای شما برای شکایت انفرادی هستیم و برای اون کار اقدام میکنیم. Okay. I see there's a question here. Is this in Farsi? Yes. Okay. It'll be the last question and then we'll wrap up. It might be good to read it for the people that are listening to the show that aren't reading it. Hadith is one of our 2021 client. She was in good luck. Okay. And she's saying that I am in Chicago right now, and I want to appreciate your efforts that you could you gave me a vast assistance enabling me to come and reside in the US, and she wanted to thank us. Okay. I meant in Farsi, but that's fine. خانم حدیث ما هم از شما تشکر میکنیم که انقدر قدردان هستید. خیلی تشکر میکنم از قدرشناسی شما. So you're welcome. Okay, so let's wrap this show up, and we'll do Tuesday with Farshad next Tuesday, which is January 2nd. It's the new year. It's next year. Yes. Okay. See you next year. See you next year, Farshad. See you next year. خیلی تشکر میکنم از همراهی همگی شما. در واقع ملاقات بعدی ما سه‌شنبه هفته بعد در سال 2024 خواهد. Remind me how to say goodbye in Farsi. خدا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ همگی شما باشه. Okay. Bye.